لا اله الا الله. نکته‌ای می گویم از مردان حال، امتان را لا جلال الا جمال. لا و الا احتساب کائنات، لا و الا فتح باب کائنات. هر دو تقدیر جهان کاف و نون، حرکت از لا زاید از الا سکون. تا نه رمز لا اله آید بدست، بند غیر الله را نتوان شکست. در جهان آغاز کار از حرف لاست، این نخستین منزل مرد خداست. ملتی کز سوز او یک دم تپید، از گل خود خویش را باز آفرید. پیش غیر الله لا گفتن حیات، تازه از هنگامه او کائنات. از جنونش هر گریبان چاک نیست، در خور این شعله هر خاشاک نیست. جذبه او در دل یک زنده مرد، می کند صد ره نشین را رهنورد. بنده را با خواجه خواهی در ستیز، تخم لا در مشت خاک او بریز. هر که را این سوز باشد در جگر، هولش از هول قیامت بیشتر. لا مقام ضربه های پی به پی، این غو رعد است نی آواز نی. ضرب او هر بود را سازد نبود، تا برون آیی ز گرداب وجود. با تو می گویم ز ایام عرب، تا بدانی پخته و خام عرب. ریز ریز از ضرب او لات و منات، در جهات آزاد از بند جهات. هر قبای کهنه چاک از دست او، قیصر و کسری هلاک از دست او. گاه دشت از برق و بارانش بدرد، گاه بحر از زور طوفانش بدرد. عالمی در آتش او مثل خس، این همه هنگامه لا بود و بس. اندرین دیر کهن پیهم تپید، تا جهانی تازه یی آمد پدید. بانگ حق از صبح خیزی های اوست، هر چه هست از تخم ریزی های اوست. این که شمع لاله روشن کرده اند، از کنار جوی او آورده اند. لوح دل از نقش غیر الله شست، از کف خاکش 200 هنگامه رست. همچنان بینی که در دور فرنگ، بندگی با خواجگی آمد به جنگ. روس را قلب و جگر گردید خون، از ضمیرش حرف لا آمد برون. آن نظام کهنه را برهم زد است، تیز نیشی بر رگ عالم زد است. کرده ام اندر مقاماتش نگاه، لا سلاطین لا کلیسا لا اله. فکر او در تند باد لا بماند، مرکب خود را سوی الا نراند. آیدش روزی که از زور جنون،
خویش را زین تند باد آرد برون، در مقام لا نیاساید حیات، سوی الا می خرامد کاینات. لا و الا ساز و برگ امتان، نفی بی اثبات مرگ امتان. در محبت پخته کی گردد خلیل، تا نگردد لا سوی الا دلیل. ای که اندر حجره ها سازی سخن، نعره لا پیش نمرودی بزن. این که می بینی نیرزد با دو جو، از جلال لا اله آگاه شو. هر که اندر دست او شمشیر لاست، جمله موجودات را فرمان رواست.